چون معاشرت با اهالی بازار باعث خوشنودی من است، مثل همیشه برای رفتن به مسجد این مسیر را انتخاب می‌کردم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام. قابل شما رو نداره. سلام بر سرور ما، بفرمایید داخل. خواهش میکنم سرورم، ابریشم اعلا دارم، فقط مال شماست. خواهش میکنم حداقل یک سری بزنید. سرورم، زخمی که نشدید. برخیزید سرورم، برخیزید. دستمو بگیر. بلند شو. مرا عفو بفرمایید سرورم، تقصیر من بود. باید بیشتر حواسم رو جمع میکردم. طوری که نشد این به سرورم. هر حال با این لباس دیگر نمی شود مسجد رفت. حال چه باید کرد؟ اگر اجازه بدهید خانه برادرم همین نزدیکی است. بروم لباسی برایتان بیاورم. خب چاره نیست. چیز دیگری نیاز ندارید سرورم؟ نه برویم. من برای رفتن به مسجد همیشه بهترین لباس و عطرم را انتخاب می‌کردم. برای من فرق چندانی نداشت چه جامه‌ای بر تن دارم، اما ظاهراً برای دیگران فرق. سلام علیکم. چه کسی بود؟ چنگشتری است. یه کمکی به من بکنی. برو خدا روزیت را جای دیگری بدهد. گرسنه‌ام. گفتم برو. باشد میروم. سلام بر احمد زرفروش. مشتری های ما را ببین، یکی از یکی گداتر. تماشای زیاد زیورالات چشمانت را ضعیف کرده و حواست را پرت. میسم تو هستی؟ نشناختمت. این چه سر و وضعی است؟ دیگر بهانه نیاور. برویم که از آن را دادم. در راه برایت تعریف میکنم. برویم. چه شده؟ این چه سر و وضعی است؟ سابق جواب سلام ما را بهتر میدادی، حتی اگر کاری برای ما نمیکردی. شرمنده نکنید مرا. ایرادی ندارد. کسی که به مسلمان فقیری سلام کند، برخلاف آن گونه که به ثروتمند سلام می کند، در حالی خداوند را در قیامت ملاقات خواهد کرد که بر او خشم می کند.